سلام خدمت دوستان عزیز و ممنون از اینکه این سری گفتگوها رو در صفحه صدانت پیگیری میکنید و ممنون از دوستان صدانت که این امکان رو ایجاد کردند که در این صفحه در مورد مسئله رواداری گفتگو کنیم. گفتگوی امشب من با حسین فرصتخواه عزیز هست در مورد قانون، حقوق و رواداری. در مورد حقوق و رواداری و قانون و اینکه چقدر قانون میتونه در ایجاد جامعه روادار کمک کنه. سلام حسین جان، خوب هستی؟ ببخشید صحبت نه عزیزم، مرسی از اینکه قبول کردی دعوت منو و اومدی که گفتگو کنیم. میدونم که این روزا خیلی سر شلوغ هست، ولی که اینکه خیلی ازت ممنون هستم که قبول کردی. ممنون. چیزی که گفتم دوستان میگفتم و خیلی سوال خودم هم هست این هست که یک رابطه تنگاتنگ هست. آیا یک گذاشتن یک قانون روادار کمک میکنه به اینکه جامعه روادارتر شود، یا اینکه جامعه باید روادار بشه تا اینکه بستر یک قانونگذاری روادار فراهم شه؟ و این دوتا رابطه علت و معلولی بینشون چطوری هست و اصلا رابطه بین حقوق و رواداری رو چطوری تعریف میکنید؟ من هم سلام میگم به تو علیرضا و همه دوستان عزیز. خیلی هم ممنون که این فرصت رو فراهم کردی و از همه تلاش های ارزشمندی که واقعا میکنی به نوبه خودم سپاسگزارم. یه تیکه از صحبتهاتو متاسفانه من نشنیدم. از اون قسمتی شنیدم که گفتی چه رابطه‌ای بین رواداری و قانون و حقوق هست و آیا رابطه علت و معلولی بین اینها وجود داره یا نه. اگر خیلی ناقص نشنیدم من میتونم از همینجا همین رو شروع کنی که عالیه. خب عرض به حضورتون که ببینید در همون ابتدا ما اینو فرض میگیریم که رواداری در اساس یک مفهوم اخلاقیه، بعدش میاد موضوع تأملات فلسفی قرار میگیره و بعد میاد در بافت نظریه سیاسی و فلسفه سیاسی در موردش بحث میشه، ولی خیلی کم در زمینه حقوق و نظامهای هنجاری حاکم ازش بحث شده. مثلا عرف هم یک نظام هنجاریه، ولی چون در ارتباط با مدارا مثلا در مباحث علوم اجتماعی و مسائل فرهنگی بحث شده تو اونجاها بحث‌های زیادی داره، ولی در زمینه حقوق کمتر بحث شده. اتفاقا این موضوعی که شما کردی باعث شد که بنده هم یه مطالعاتی بکنم، یه چیزایی یاد بگیرم و یه گوشه‌هایی از اون رو امیدوارم فرصت بشه بحث بکنیم. ما می‌خوایم سعی بکنیم ببینیم که اگه بخوایم تأمل بکنیم از منظر حقوق و قوانین درباره رواداری اساسا چه مسائلی میتونیم طرح بکنیم، چه پرسش‌هایی میتونیم طرح بکنیم، مخصوصا با توجه به اینکه حقوق یک نظام دستوری و هنجاری یا نورماتیو و توش گزاره‌های اخلاقی یا مفاهیم نظری و فلسفی به طور صریح ارائه نمیشه. ولی به هر حال فکر حقوقی از فکر اخلاقی، از فکر فلسفی و اساساً از یک نگاه به جهان میتونه الهام بگیره، غنی بشه، خواه ناخواه، و بعد اون رو میاد در قالب گزاره ها و حکم های حقوقی و هنجاری وضع میکنه و مورد حمایت قرار میده.
فکر میکنم باید از اینجا شروع بکنیم که وقتی درباره حقوق و رواداری بحث میکنیم بیشتر از اجرای رواداری در عمل صحبت میکنیم، یا به عبارتی از ضمانت اجراها و تضمینهای قانونی در حمایت از رواداری صحبت میکنیم، تا اینکه از مبانی نظری و فکری و فلسفی و سیاسی و مذهبی رواداری. اینها خیلی بحثای مهمی هستن و لازمن و ارزش ها رو در واقع تعریف و شناسایی میکنن. حالا ما باید ببینیم وظیفه نظام حقوقی که حمایت از این ارزش هاست در خصوص ارزشی به نام مدارا یا رواداری چیه. وظیفه حقوق به طور کلی اینه که روابط رو تنظیم بکنه، یعنی اولا میاد قواعدی وضع میکنه که روابط موجود در اجتماع در هر سطحی تابع یه نظم و ترتیب از پیش تعیین شده ای باشه، که چی بشه؟ که زمینه بروز اختلافات کاهش پیدا بکنه. در ثانی قواعدی وضع میکنه که اگه اختلافاتی بروز پیدا کرد نظم و ترتیب از پیش تعیین شده ای باشه که به نحو مسالمت آمیز و عادلانه و منصفانه این اختلاف ها رفع بشن و حل و فصل بشن. حالا وظیفه حقوق به طور خاص در مورد رواداری اینه که هنجارهایی وضع بکنه که در روابط موجود در اجتماع و در آیین‌های حل و فصل اختلافات افراد و گروه‌هایی که به هر صورت عقاید و باورهای خلاف عقاید و باورهای عمومی و حاکم دارن، چه به لحاظ قانون، چه از لحاظ قانونی، چه به لحاظ عرفی، اینا مورد تبعیض قرار نگیرن، اینا حقوقشون تضمین بشه. بدیهیه که پیش شرط یه همچین وضعیتی که ما داریم تصور میکنیم اینه که واضع قانون، یعنی دولت، یعنی کسی که قانون رو میذاره، خودش در وهله اول به این اصل رواداری باور داشته باشه و به جای اینکه عقاید و باورها یا اصول اخلاقی خاص رو تبدیل به قانون بکنه، قواعد عام و قواعد فرا اخلاقی و فرا عقیدتی مذهبی رو تبدیل به قانون بکنه. به بیان ساده‌تر ما نیاز به دولت عرفی داریم در این موضوع، نیاز به دولت سکولار داریم که بتونه تضمین کننده اصول رواداری باشه. پس اساساً تأمل ما درباره رابطه رواداری و حقوق از فلسفه سیاسی حکومت و نوع حکومت شروع میشه که این در حقوق عمومی دربارش بحث میشه. برای تضمین حقوقی رواداری در جامعه فلسفه سیاسی حکومت بایستی مبتنی بر انسانگرایی، عدالت خواهی و آزادی خواهی و حاکمیت مردم باشه. نوع حکومت هم باید دموکراسی مبتنی بر حاکمیت قانون و سکولار باشه. و مبالغه نیست واقعا اگر بگیم که این قسمت ماجرا اگه حل بشه باقی کار بسیار آسانتر و روانتر پیش میره. بنابراین اگه مثلا فلسفه سیاسی حکومتی مبتنی بر گزاره های الهیاتی باشه، یا نوع یک حکومت مطلقه باشه یا سلطنتی باشه یا دینی باشه، در همین ابتدای کار با چالش های بسیاری در مورد رواداری مواجه خواهیم بود. تازه بعد از اینه که ما میرسیم به سطح قوانین، به این معنی که در قوانین مدنی مربوط به حقوق خصوصی افراد و گروه ها و در قوانین جزایی مربوط به حقوق کیفری، حکومت باید دوتا کار بکنه. اولا قوانینی نباید بذاره که ناقض اصل رواداری باشن، قوانینی نمیذاره که راه قانونی برای عدم رواداری باز باشه. مثلا قوانینی نمیذاره که یه تفسیر خیلی موسع و گلوگشادی از اقدام علیه امنیت ملی توش باشه این قانون، یا اخلال در نظم عمومی باشه، یا افساد فلعرض و اینا باشه. خب اگه یک همچون قانونی باشه، خب زمینه برای عدم رواداری هموارتر میشه، چون اشخاص بیشتری با دای گستره کارهای بیشتری رو میتونه مشمول این قانون بکنه. یا مثلا قوانینی ممکنه گذاشته بشه که فقط پیروان مذاهب خاصی رو تحت حمایت قانون قرار میده. خب
اون وقت میبینیم کسانی که مثلا به این دلیل که باور مذهبی غیر از این مذاهب خاص دارند از حقوق خودشون محروم میشن. مثلا در نظام حقوقی ما فقط عقاید دینی و مذاهب به خصوصی در قانون اساسی به رسمیت شناخته شدند. دیگران از اون حمایت هایی که قانون اساسی پیش بینی کرده و قوانین دیگه هم در ذیل اون پیش بینی کردن لاجرم محروم میشن، البته به شرطی که همونایی هم که اسمشون توی قوانین آمده به طور کامل از حقوقشون بهره مند بشن. داریم میگیم ما اینو علاوه بر این حکومت باید قوانینی بذاره که اگه افراد و گروه هایی به استناد عقاید و باورهای خودشون خواستن به طرف عدم رواداری و خشونت و اینجور چیزا برن، بشه طبق قانون از اقداماتشون جلوگیری کرد یا اونها رو در قبال اقداماتشون ازشون جواب خواست، مؤاخذه کرد، جریمهشون کرد، مجازاتشون کرد. در ضمن خود این مجازات ها هم باید مناسب باشن با قواعد دیگه، با قواعدی مثل رفتار انسانی، انصاف، حقوق بشر، حق حیات، با اینا هم نباید تعارض داشته باشه. شما مثلا ببینید ما در یک نظام حقوقی قرار داریم که مثلا قتل رومینا، یه پدری فرزند خودش رو به قتل میرسونه، قانون هم ترتیباتی پیش بینی کرده که در یه حدی پدر رو مجازات بکنه، ولی آیا این کافیه؟ یا اساسا خود این قانونی که جلوی پدر رو نمیگیره که مانعش بشه از قتل فرزند خودش و حتی برای اون معافیت هایی در نظر میگیره، این همینجور سطح رواداری رو میاره پایین. یا مثلا در چندین سال پیش مثلا در مورد ترور آقای حجاریان، مثلا یه شخصی بود که نشسته بود در اون دوره سخنانی مثلا از یه سری تریبون ها مثلا پخش میشد از نماز جمعه و خیره و اینها، و اونها مجاز میدونستن که اشخاصی رو میشود ترور کرد، خونشان مباحه، رفته بود زده بود یک شهروندی رو مثلا با تفنگ زده بود، بعد مثلا ایشان رو گرفتن بعدش هم آزاد کردن. ولی به هر حال بحث هایی از این قبیل که قانون نباید، قوانین نباید به شکلی تدوین بشن که زمینه رو برای عدم رواداری فراهم بکنن. یا باز ما نمونه داشتیم مثلا یه شخصی به نام سعید حنایی که عده‌ای از زنان رو به قتل رسونده بود و به استناد چی این کار کرده بود؟ آیا کافیه که ما صرفا بگیم این یه عقایدی داشت، این مثلا دچار اختلالات روانی بود؟ به نظر من این ساده کردن موضوعه. به هر حال او استنادی که اونجا میکرد، وکیل او استنادی که میکرد این بود که کسانی که او به قتل رسونده محدور الدم بودن و این محدور الدم در قانون ما مثلا پیشبینی شده، یعنی که دیگه چیزه. البته قانون اجازه نمیده هر شخصی که فکر کنه دیگری محدور الدم پاشه بره بکشدش، ولی به هر حال ریسک ایجاد میکنه و ما همین چند تا مثال از این مثال ها زیاد اگه مطالعه بکنیم. حالا من فهم میکنم اگه بخوایم یه سوالی که اینجا مطرح هست حسین اینه که این تو از موضع حاکمیت و قوانینی که حاکمیت باید بذاره اینو گفتی، ولی خب میدونیم که این حاکمیت قانونگذاری که میکنه بر اساس سنت هست، بر اساس بالاخره نمایندگانی هست که از مردم دارن میرن توی مجلس. حالا این که چقدر اینها نماینده دقیقی هستن یا غیر دقیق هستن، بالاخره نماینده مردم هستن که دارن میرن توی مجلس یا یک بخشی از مردم هستن و این قوانین داره تایید میشه و یک تأیید احتمالاً بزرگتر اکثریت اجتماع رو هم با خودش داره این قوانین غالباً. چقدر این از این طرف می‌بینی موضوع رو، یعنی اینکه جامعه باید روادارتر شود، پوست بندازه که قانونگذار هم بتواند قوانین روادارانه تری رو
حاکم کنه بر جامعه. یعنی این یک پروسه رفت و برگشتی بین جامعه و قانونگذار هست که احتمالاً همیشه یکی از اون دیگری عقبتر هست. در بعضی از جوامع قانونهایی رو میذارن که از جامعه جلوتره و جامعه باید خودش رو برسونه به این قوانین، در بعضی از جوامع جامعه جلوتره، قانونگذار باید خودش رو برسونه به جامعه و اینا هماهنگ بشن. و مدام این هماهنگی یعنی به خاطر اینه که ما هنوز مجلس شورای اسلامی هر روز یه سری قوانین تایید میکنه دیگه، برای اینکه تمامی ندارد این رسوندن این دوتا به هم دیگه. چقدر این مسئله رو از سمت جامعه میدونی تو؟ از سمت جامعه اگر در واقع بخوایم بررسی بکنیم، یه قسمت این بحث مربوط میشه به قلمرو علوم اجتماعی، جامعه شناسی و مسائل فرهنگ، ولی باز در همین قسمت اگر بخوایم باز از زاویه حقوق به ماجرا نگاه بکنیم، جامعه هم در واقع خودش، بنده عقیده ندارم که قانون رو در واقع یک چیزیست که حکومت در واقع درست میکنه و اینها، این جامعه است که باید فعالانه نقش داشته باشه در وضع قوانین، در اجرای قوانین. این نیاز به یک جامعه‌ای داره که یه ذره چابک باشه، چالاک باشه، حساس باشه به موضوعات، یک همبستگی اجتماعی وجود داشته باشه. سازمان‌های غیر دولتی، انجمن‌های مردمی، اینها بیان در خصوص ترویج فرهنگ رواداری، مسائل حقوقی، حقوق انسان‌ها، حقوق جوامع، حقوق اقلیت‌ها، حقوق کمتوانان، ناتوانان، معلولان، کودکان، عرض به حضور شما، کسانی که عقایدی مخالف عقاید ما دارن، کسانی که سبک زندگی غیر از سبک زندگی رایج دارن، اینها باید با آموزش در واقع و با یک کنش فرهنگی فراگیر توی جامعه ترویج پیدا بکنه. اون وقت اتفاقی که جناب عالی میگی رخ میده، یعنی جامعه انتظار میده که از نهادهای حکومتی، از نهاد قانونگذاری جلو بیفته. خب یعنی نهادهای قانونگذاری ببینن اینا دارن یک کارهایی میکنن ولی جامعه از اینها عبور کرده، چیزهای بیشتری میخواد، مترقی تر شده. و همیشه ما شواهد زیادی داشتیم، چه در سطح حقوق داخلی کشورها، چه در سطح حقوق بین الملل، که افکار عمومی و فشار افکار عمومی تأثیر گذاشته در تصمیم سازی ها، در سیاست گذاری ها، خط مشی ها، قوانین و اینها. الان خیلی از قوانینی که همین ساختار دست و پا شکسته قانونگذاری با همه مشکلاتش داره میذاره، 20 سال پیش یک رؤیا بود یا اصلا غیر ممکن به نظر میرسید. مسائلی مثل برابر شدن مثلا دیه ها بین مسلمان و غیر مسلمان، یا نمیدانم مسائلی از این قبیل، 20 سال پیش، 15 سال پیش مثلا اینطورا به نظر ما غیر ممکن میومد، ولی همین افکار عمومی و همین فشار جامعه بوده که در واقع حکومت و قوه قانونگذاری، قوه اجرایی رو به صرافت میندازه که تن بدن به این خواستها تا رضایت جامعه رو تا حدودی برآورده بکنن. مثالایی هم برای این داریم؟ مثال هایی برای این داریم حالا چه در داخل چه در حقوق بین الملل؟ در این مورد که جامعه فشار میاره و چیزهایی تغییر میده از این طرف، یا اینکه قانون فشار میاره جامعه رو تغییر میده، یا جامعه فشار میاره قانون رو تغییر میده؟ ببینید بله، مثال که زیاده، ولی این که مستقیما در ارتباط با رواداری باشه باید یه مقداری فکر بکنم. ولی ببینید مثلا اینی که از اون ورش مثال های ساده تره، مثلا قانون فشار میاره، حالا به طور عام داریم میگیم، جامعه رو تغییر میده، مثلا بستن کمربند ایمنی مثلا شما فکر کنید، این رو فشار میاره، حالا زور قانون داره. ولی از این ور ما مسائلی مثل در روابط
حقوق خانواده، در زمینه حقوق زنان، در زمینه حقوق کودکان، در نظام داخلی خودمون تحولاتی رو از سر گذروندیم، در نظام حقوق کیفری ما، در قانون مجازات ما اتفاقاتی افتاده که به نظر نمی رسید به این زودی ها اتفاق بیفته، ولی تلاش شده، پژوهشکده ها، دانشگاه ها، انجمن ها، NGO ها، مردم، مطبوعات، اینا تلاش کردن. و مثلا ببینید آقا، ما در قانون مجازاتمون هنوز هم احکامی مثل سنگسار داریم، عنایت میکنیم، مثل قطع دست نمیدونم راست و پای چپ، اینا داریم، در قانونمون داریم، ولی اینا اجرا نمیشن. درسته که اعدام رو هنوز داریم متاسفانه، ولی یا حتی شما دقت کنید اعدام در ملأ عام چقدر کمتر شده. میدونید؟ یعنی یه زمانی که یک شخصی به نام خفاش شب، اگه اشتباه نکنم، موضوع مثلا 20 سال پیش، این رو اعدام کردن و از تلویزیون پخش کردن. الان مگه از تلویزیون مراسم اعدام پخش میشه؟ درسته اعدام هست، ولی اینی که این اتفاقات نمیفته تا حدود زیادی ناشی از همین فعالیت هایی که، یا در زمینه پوشش، درسته که همچنان محدودیت ها و یک ضوابط محدود کننده در مورد پوشش شهروندان به خصوص زنان وجود داره، ولی این به نسبت 10-15 سال پیش چقدر تغییر کرده. یعنی اون قوه اجرایی قانون، این فورس کننده قانون، 20 سال پیش، 30 سال پیش چقدر میتونست کنترل بکنه، یعنی اعمال میکرد زور قانونی خودش رو، و الان چقدر میتونه کنترل بکنه. اینها ناشی از همین در واقع کنش فرهنگی، جمعی، مدنی در واقع جامعه بوده، در طول این سالهای انباشته شده، رسیده به لایه‌های کارشناسی در دانشگاه‌ها، در پژوهشکده‌ها، بعد رفته به مرکز پژوهش‌های مجلس، در کمیته‌های تخصصی، و بعد رسیده دست یک نماینده مجلسی که حالا امضای کرده، طرحی ارائه دادن و بعد به تصویب رسوندن مثلا. و اینکه تو الان فکر می‌کنی، یعنی الان تو داری میگی که ما نسبت به چند سال پیش به لحاظ رواداری قوانین روادارانه تر هستن، و اینکه اینو یه پروسه داری میبینی، درسته؟ من یه همچین حسی دارم که ما در یک گذری هستیم به سمت رواداری، و این پروسه کندی هست، چون کلا پروسه قانونگذاری پروسه کندی هست. همین که میگی تا این مراحل رو طی کنه احتمالا جامعه یه سطح جلوتر رفته با توجه به پیچیدگی های شبکه اجتماعی و روابط مردم که تنگاتنگ تر هست و تعداد این بازخوردها بیشتر شده، ولی که اینکه قانونگذاری احتمالا کندتر صورت میگیره، یا قانونگذار دیرتر به این میرسه، به این باور میرسه که قالب جامعه یک همچین تقاضایی رو دارن یا یک همچین چیزی رو میخوان. ولی تو میبینی که این گذر در نظر تو به سمت روادارانه تر شدن قانون یا اجرای قانون هست، آره؟ این روندیه که در جامعه داره پیش میره و هی قوی تر میشه. اما اینی که میگیم در قوانین، بازم تأکید میکنم، ما قوانینی که سر سازگاری با رواداری ندارن و خلاف رواداری هستن زیاد داریم، اما نمیگم قوانینی داریم که این رواداری رو تسهیل میکنن حتی. خب، اما شرایط به گونه ایست که اجرای اون قوانین داره سخت تر میشه. اجرای این قوانین و اعمال این قوانین پرهزینه تر میشه، و این یک مقدمه است برای اینکه در قانون بازنگری بشه. یه وقتایی حتی یه قانون بد باقی میمونه تا سالها، ولی اجرا نمیشه.
الان در بسیاری از ایالت‌های امریکا اعدام وجود داره در قانونشون، ولی چندین و چند ساله که اعدامی اجرا نمیشه عملا. خب در همین بحثی که اخیراً هم درباره اعدام داشتیم، در خود فرانسه آخرین اعدام 1981 اگر اشتباه نکنم صورت میگیره، ولی در قانون اساسی فرانسه 2007 که اعدام لغو میشه، همین 2007. فرانسه هم هست، خب یعنی هم حکومت سکولاری داره، هم مثلا مدعی اینه که مدرنه و الی آخر. خب در نظام حقوقی ما که هنوز پیوندهای عمیقی با گزاره های دینی، الهیاتی، ارزش های اخلاقی خاص اینها داره، به مراتب تحول دشوارتر خواهد بود. خب ولی چون جامعه میخواد، چون جامعه داره در دنیا میبینه، متأثر میشه، تأثیر میگیره و این خواست در او ایجاد میشه، این شبکه های ارتباطی و اینها تأثیر میذاره، دولت ها یا حکومت ها هم ناگزیرند که اندک اندک تم بدن. حالا شاید همیشه با تغییر قوانین یا وضع قوانین همراه نباشه، ولی رویه‌ای که ایجاد میشه رویه است که به نفع رواداری تموم میشه. ولی با وجود این ما نباید یه خیلی خوشبینانه به مسئله نگاه بکنیم، بگیم که وضعمون خوبه ها، ولی میخوام بگم اون اتفاقات و تحولاتی رو هم که رخ داده نباید از یاد ببریم و بدونیم که اینها با خون دل به دست آمده، با تلاش های مدنی، علمی، فرهنگی در واقع به وجود اومده و باید بیشتر بشه که سطح و گستره این تغییرات هم مثلا در آینده بیشتر بشه. ولی اینکه امید ببندیم به اینکه خب نمایندگان برن در مجلس فرض بفرمایید یک چیزهای خیلی ایدئالی برای ما وضع بکنن، نه تنها در ایران نمیشه، در کشورهای دموکراتیک تر هم نمیشه، در کشورهای یعنی باز فشار افکار عمومی، مطبوعات، رسانه ها، ایجنت، باز ببینید باید در سطح حقوق ما میگیم بازیگران باید زیاد بشن. بازیگران که زیاد میشه قدرت تقسیم میشه. در دوره های پیشا حقوقی قدرت یه پادشاه بود، توضیح نمیشد قدرت. هرچی به سمت جوامع مدرن اومدیم قدرت توضیح شد. در اولین حالتش توضیح شد بین سه تا نهاد، از یه نهاد اومد بین سه تا نهاد، بعد همینجوری متحول شد دنیا و بازیگران مختلفی اضافه شدن، افراد، NGO ها، سازمان های بین المللی. شما ببینید مثلا در سطح جهانی، یه مثالی بخوایم بزنید در سطح بین المللی، الان این کمیته بین المللی صلیب سرخ که ما میبینیم یکی از مهمترین نهادهای بین المللی دیگه، این NGO هست. این برخلاف بسیاری از سازمان های بین المللی که سازمان‌های بین‌المللی بین دولی هستند، اصطلاحاً اینترگاورنمنتال هستند، این یک سازمان بین‌المللی غیر دولتیه. و از کجا شروع میشه؟ در 1864 اگه اشتباه نکنم که آقای هانری دونانی بوده، یک تاجری بوده، داشته سفر میکرده، از سولفرینو رد میشه، شاهد یک جنگی بینه فرانسه بودم دارم، بعد خاطرات این سفرش رو می نویسه، شاهد اون درد و رنج و اینها میشه که چجوری دارن میکشن، و بعد دعوت میکنه از رهبران اون کشورها که بیایید یک معاهده ای امضا بکنید که آقا لااقل وقتی جنگ شد با اسیرها بدرفتاری نکنید، با زنان بدرفتاری نکنید، اجازه بدید نیروهای درمانی بیان، توافق بکنید بر سر این، بعد اونهایی که زخمی شدن رو اجازه بدید از این میدان برداریم. این فاجعه است داره اتفاق میفته. این شد سازمان کمیته بین المللی صلیب سرخ. و بعد زمین ساز قواعد حقوق بین الملل بشر دوستانه شد. یعنی ما تا قبل از اون حقوق جنگ داشتیم،
اصلا اسم رشته عوض شد، شد حقوق بشر دوستانه، هیومانیتریان اینترنشنال لا. خب یعنی اینکه آقا در جنگ باید اصول انسانی رعایت بشه و اینها مدون شد، کنوانسیون های صلح لاهه، نمیدونم کنوانسیون های چهارگانه ژنو و اینا همجور اضافه شد و الان دیگه قواعد حقوق بین الملل بشر دوستانه جزو قواعدی که همه با همه کشورها باید بپذیرن. اصطلاحا بهش گفته میشه قواعد ارگا اومنس، یعنی قواعد عام و شمول شدن. ولی ببین چقدر زمان برده. و این که تو حالا اینه که در مورد حقوق بین الملل گفتی، این در مورد روابط بین کشورها هم، چون تو میدونم رو حقوق بین الملل خیلی کار میکنی، در مورد روابط بین کشورها هم این رواداریه میتونه وجود داشته باشه و میتونه که باز تو حقوق بین الملل هم و روابط بین کشورها و معاهدات و اینجور داستانها هم اینا میتونه روادارانه یا غیر روادارانه باشه. اون رو تو چطور میبینی و بعد سمت و سوی اون رو چجوری میبینی؟ بله اتفاقا این مثال مهمیه. در حقوق بین الملل به طور خاص، در اعلامیه های بین المللی ملل متحد، در میثاق های حقوق بشری، ببینید انقدر ما سند بین المللی داریم که از عدم تبعیض، از مدارا، رواداری، رعایت حقوق بشر، رعایت حقوق اقلیت ها، احترام به انسان ها فارغ از، خیلی زیاد داریم. من میتونم چند مورد رو، نمونه هایی رو مثال بزنم و توضیح بدم که این رابطه ای که میگی بین دولت ها، ببینید در حقوق بین الملل توافق ها بر اساس منفعت متقابله، یعنی دولت ها نفع متقابل خودشون رو در این میبینن که تن به سری قواعد بدن. این به نظر من ویژگی حقوق بین الملل میتونه باشه. خب فشار افکار عمومی هم تأثیر میذاره، وگرنه شاید ما خیلی از این چیزهای حقوق بشری و اینا رو نداشتیم. خب ضرورت باعث شده که دولت ها به اینجا برسن، دولت ها تن بدن به قواعد بین المللی. خب مثلا جنگ های 30 ساله مذهبی در قرن 17 1618 تا 1648 بین کاتولیک ها و پروتستان ها، اینها معمولا میگن که زمینه ساز این شد که ضرورت رواداری برای ملت های اروپایی کاملا روشن بشه، ببینن که همه چیشون داره از دست میره. همینجور که بیایم میبینیم که جنگ های جهانی همینجور کشورها و دولتها رو به شدت نگران کرد، ترسوندشون، واقعا پشتشون لرزید و اومدن سازمان ملل رو، حالا قبل جامعه ملل رو، اینها رو در واقع تأسیس کردن. خب مثالی که بخوام بزنم، مثلا در مقدمه منشور ملل متحد 1945 میگه که ما مردم ملل متحد به تمرین مدارا و زندگی در صلح با یکدیگر مثل همسایه های خوب، حسن همجواری و اینها مصمم شدیم. در مقدمه منشور میاد که عرض باید بکنم منشور ملل متحد یک سند بین المللی که همه کشورها تعهد دادن که قواعدش رو رعایت بکنن. حالا بعضی های مقدار مبالغه میکنن، میگن این قانون اساسی بین المللیه. یا مثلا در بند 3 ماده 1 میاد از اهداف سازمان ملل متحد، میگه که همکاری بین المللی در حل مسائل بین المللی و پیشبرد و تشویق احترام به حقوق بشر و آزادی های اساسی برای همه بدون تمایز از حیث نژاد، جنسیت، زبان، مذهب و غیره. یا مثلا ما یک اعلامیه‌ای داریم، اعلامیه اصول روابط دوستانه 1970. خب همین رو خاطر نشان میکنه، میگه که ملل، مردم ملل متحد مصمم شدن به تمرین رواداری و زندگی باسون. در اعلامیه جهانی حقوق بشر 1948
صراحتاً از لفظ تالریشن، مدارا، رواداری در اشاره به آموزش فقط صحبت شده در بند دوی ماده 26ش. گفته آموزش و پرورش باید حسن تفاهم گذشت و مدارا و احترام با عقاید مخالف و دوستی بین تمام ملل و جمعیت‌های نژادی یا مذهبی رو تسهیل بکنه. در ماده 2 اعلام جهانی حقوق بشر صریحاً از لفظ مدارا استفاده نکرده، ولی این مفهوم رو اومده در اصل برابری و در اصل عدم تبعیض بیان کرد. در قسمت‌هایی که راجع به حمایت از آزادی‌های اساسی صحبت کرده، مواد 18، 19، 20، 27، 29، 30 اینا تکرار شد. رواداری در زمینه آموزش و پرورش در بند 1 ماده 13 میثاق بین المللی حقوق اقتصادی و اجتماعی فرهنگی 1966 مطرح شده. در میثاق حقوق مدنی و سیاسی باز 1966 اشاره میشه به رواداری به عنوان یکی از ستونهای قواعد حاکم بر آزادی فکر، عقیده و مذهب. همینطور قواعد اظهار عقیده آزادانه و آزادی بیان. یا موادی که در مورد منع تبعیض هست. ماده 2، 3، 23، 24، 25، 26 و 27. یه کنوانسیون مهمی داریم، کنوانسیون بین المللی ریشه‌کنی تبعیض نژادی 1965، اشاره صریح به رواداری میان ملت‌ها و گروه‌های نژادی یا قومی می‌کنه. به عنوان یکی از هدف‌هایی که دولت‌های عضو باید از طریق اتخاذ فوری و مؤثر اقدامات به خصوص در زمینه آموزش پرورش، فرهنگ و اطلاعات دنبال بکنه. در یک اعلامیه 25 نوامبر 1981 مجمع عمومی سازمان ملل باز اشاره میکنه به ریشه‌کن کردن تمام شکل‌های عدم رواداری intolerance و تبعیض مبتنی بر مذهب یا عقیده و تأکید میکنه بر ارتقاء تفاهم، رواداری و احترام در مورد مسائل مرتبط با آزادی مذهب یا عقیده و اینا رو لازمه صلح جهانی، لازمه عدالت اجتماعی و دوستی بین مردم و از بین بردن اون ایدئولوژی های استعمارگرایانه و تبعیض نژادی عنوان کرد. در اینا داریم قرائتی از یعنی قرائت های متفاوتی هم کشورهای مختلف از این دارن. بله. یعنی الان ما با قرائت های متفاوت از منشور سازمان ملل مواجه هستیم و یک سری کشورهایی میگن که این یه تناقضایی در درونش وجود داره. یعنی اگر که مسئله فرهنگی اون کشور رو وارد کنیم، این نمیتونه در تمام کشورها با یک قرائت این انجام بشه و قرائت‌های متفاوتی که از این میشه الان مورد فکر میکنم مداقه هست که حالا این رو ما به چی میگیم رواداری، ما به چی میگیم حقوق بشر و چه چیزی با فرهنگ ما در تضاد هست، چه جاهایی از این با فرهنگ ما در تضاد هست و مخصوصا جاهایی که خب کم کم یعنی اونایی که احساس میشه که این قانون مثلا یک جای دیگری گذاشته شده ولی توی یک کانتکس دیگری میخواد بره اجرا بشه و اون کانتکس هنوز آماده این قانون نیست یا اینکه اصلا قرائت دیگری داره از این داستان. توی این قرن اخیر که الان ما درش هستیم، تو اینو چطور میبینی؟ عرض به حضورت که یه تحولاتی در این زمینه به وجود آمده. قبلا نیست. اینجوری بود که تفاوت‌های فرهنگی و اساساً بحث نسبیگرایی فرهنگی مطرح بود. بعد این حقوق بشر رو دچار مشکل کرده بود. یعنی در سطح حقوق بین الملل قواعد و هنجارهای حقوق بشری که دولت‌ها می اومدن امضا بکنن مشکل ایجاد می‌شد. علتش هم این بود که دولت‌ها که میان یه چیزی رو امضا بکنن اون به هر حال یک معاهده است دیگه، اون یک سند بین‌المللی، یک معاهده است. حالا ما بهش میگیم کنوانسیون، تفاهم، یک تریتیه، یک توافقه. خب
بر اساس اصول کلی معاهدات در حقوق بین الملل، به طور کلی میشه یک دولتی بیاد به اصطلاح اعمال شرط بکنه بر یک معاهده، خب به شرط اینکه اون معاهده اجازه داده باشه این شرط رو، یعنی این اعمال شرط رو، یعنی گفته باشه که خب. بعد در مسائل فنی و نمیدونم نظامی و حقوقی و تجاری و غیره و اینا مشکلی پیش نمیاد. یه کشوری میاد میگه آقا من این ماده رو نمیخوام بهش عمل بکنم، اگه بقیه دولت ها یعنی طرف های اون معاهده پذیرفتن میگن باشه، اونایی که نپذیرفتن در مقابل این دولت تعهد ندارن، اونایی که پذیرفتن میگن باشه، خب قبول میشه، میگن این دولت شرط گذاشته بر فلان ماده. ولی مشکل کجا ایجاد میشه؟ همین جوری که شما فرمودی، در مورد مثلا حقوق کودک، کنوانسیون حقوق کودک، حالا کشورها میخوان بیان امضا کنن، یه کشوری مثلا یه کشور افریقایی میاد میگه که جزء سنت های ما بوده که بچه به یک سنی برسه این رو مثلا در این شرایط قرار میدن، میذارنش روی یه سری چیزهای تیز، یه آتشی روشن میکنن، نمیدونم اینها، یه رنجی میکشه، ولی میگن این سنت ماست، این چیز فرهنگی ماست. یا ایران مثلا در مورد کنوانسیون حقوق کودک یه چیزهایی میگفت که ما اینو نمیتونیم، در مورد سن و در مورد سن ازدواج و نمیدونم خیلی مسائل دیگه، یه شرط کلی گذاشته بود ایران که تا جایی که با شریعت اسلام مغایرت نداشته باشه ما این کنوانسیون اجرا میکنیم. خب بچه یه گرفتاری هایی به وجود اومد. اندیشمندان حقوق بین الملل آمدن گفتن که یه بحثی رو باز کردن، اومدن گفتن که ویژگی خاص معاهدات حقوق بشری و حق شرط بر معاهدات حقوق بشری رو گفتن این قصهش جداست از معاهدات دیگه، چون که بحرانی میشه قضیه. حقوق بشر یک چیزیست که باید اجرا بشه، حقوق بشر غربی و غیر غربی هم نداریم، ارزش‌های جهان شمولی هستن، ارزش‌هایی هستن که همه انسان‌ها در همه جوامع، کی الان بیاد مثلا بگه که من فرهنگ من شکنجه رو مثلا قبول میکنه؟ همه فرهنگ ها، همه نظام های اخلاقی چیز میکنن، این رو محکوم میکنن. بر همین این رفته رفته محدودتر شد و صحبت از این شد که حق شرط بر معاهدات حقوق بشری به طور کلی قبول میشه، اما به شرط اینکه اجرای این شرط، اعمال این حق شرط اساساً موضوع و هدف این معاهده رو از بین نبره. یعنی این نشه که کاری که قرار بود صورت بگیره به خاطر این شرط، یعنی یک کار نقض غرض نباشه در واقع. و این تا حدود زیادی رعایت میشه و اتفاقا سبب هم شده که بعضا ما کشورهایی رو ببینیم که به خاطر همین موضوع که نمیتونن اون شرطی رو که میخوان در یک معاهده بذارن مثلا به این معاهده نمیپیوندن. خب و اینم خودش یه ریسکه، چون حقوق بین الملل علاقه داره که بیشترین تعداد دولت ها بپیوندن به یک معاهده که اعتبار بین المللی اون و قدرت اجراییش، قدرت تاثیرگذاریش بیشتر بشه. خب بر همین معمولا اینجور چیزا میره بحث میشه راجبش، چه در دکترین، چه در سطح نظری و اینها، و چه در نهادهای بین المللی، در یونسکو، در مؤسسات تخصصی سازمان ملل، در مثلا در سطح منطقه‌ای مثل پارلمان اروپا، شورای اروپا، دادگاه اروپایی حقوق بشر، بحثایی میشه که این موضوع رو تعدیل بکنن در واقع. مثلا سطح و روند رواداری رو چه در حقوق داخلی و چه در حقوق بین الملل رو به افزایش می‌بینی یا اینکه این هنوز با چالش‌هایی مواجه است؟ ببینید یه بحثی وجود داره، اونم اینه که ما قانون زیاد داریم،
حتی اگه ملاک رو حقوق بین الملل بذاریم، قواعد بین المللی به نفع رواداری خیلی زیاد داریم. ما به این میگیم چی؟ میگیم سطح هنجاری حقوق. یعنی حقوق سه تا سطح داره به نظر من. یه سطح نظری داره، یه سطح هنجاری داره، یه سطح اجرایی داره. انتقادی که میشه مطرح کرد، یعنی با یک رویکرد انتقادی اگه بخوایم نگاه بکنیم، اینه که خیلی وقتا اینا اجرا نمیشن. یعنی میان تا سطح هنجاری هم میرسن ولی در عمل اجرا نمیشن. این بود که بنده اول اعظم گفتم که وقتی میخوایم از رواداری در حقوق صحبت بکنیم، اون بحثای نظری و فلسفی و اینکه آقا رواداری خوبه و لازمه و این لوازمشه و اینها، اینا رو اخلاق، فلسفه اخلاق، فلسفه سیاسی، علوم اجتماعی بحث کرده. حقوق دیگه نباید بدون اینا رو تکرار بکنه. حقوق وظیفش اینه که اینا رو در عمل بتونه اجرا بکنه. ولی خب حقوق که خودش دست و پا نداره. حقوق یک موجود انتزاعیه، یک مفهوم انتزاعیه، متشکل از پژوهشگر حقوق تا قاضی تا رئیس جمهور تا نماینده مجلس تا نهادهای دیگه است. اینه که تو سطح اجرا به نظر من ما هنوز خیلی راه داریم. یعنی خیلی چیزها هستن که یعنی اتفاقاتی که در دنیا میبینیم داره رخ میده در مورد اقلیت‌ها، در مورد در واقع گروه های قومی، نژادی، مذهبی، سرکوب هایی که صورت میگیره، حقوقی که از اینا داره تضییع میشه، میبینیم که خب دولت مطبوع اون شخص هم به فلان کنوانسیون حقوق بشری هم ملحق شده، امضا هم کرده، در قانونش هم هست، ولی در عمل اجرا نمیکنه. یعنی به این معنا ما شاهد یک پیشرفت هنجاری هستیم، ولی به همون اندازه شاهد پیشرفت اجرایی نیستیم. یعنی ولی قبول داری که این کلا روند خیلی کندی هست، چون نسبت یعنی چون بستگی به رشد فکری و بلوغ اجتماعی داره و واقعا این سه سطح تا از سطح نظر بیا تو سطح هنجار و بعد بخش اجرایی تو همه جهان این خیلی کند اتفاق افتاده، شاید حتی نسلها روی این رد شده تا این اتفاق بیفته. یعنی یک روند یک شبه ای نیست اتفاقات حقوقی. بله بله، مثلا شما فکر میکنید آدم وقتی میگه که مثلا غرب مدرن شده، دموکراسی و حقوق زنان و اینها، شما مثلا برید ببینید حق رأی و اینا کی دادن به زنان مثلا در اروپا؟ 100 ساله مثلا اینا حق رأی، یعنی خیر به نسبت اون همه با کلی جنبش اجتماعی و کلی تظاهرات و کلی اتفاقات، به نسبت اون همه رنسانس و بعد روشنگری و بعد اعلامیه حقوق و نمیدانم انقلاب فرانسه و نمیدونم و همه این تحولات و اینها، تازه اینها 100 ساله اومدن مثلا حق رأی دادن. تا قبل از اون نمیتونست رأی بندازه یک شهروند به خاطر اینکه جنسیتش متفاوت بود با اونهایی که داشتن قانون میذاشتن. پس من همینطوره، یعنی کند پیش میره. ولی یه چیزی رو باید بگم تأکیدن، اونم اینه که این دولت‌ها و این قدرت‌ها باید به ضرورت برسن، یعنی باید ضرورتش رو احساس بکنن که یک امتیازی بدن، یک کاری بکنن، باید مجبور بشن خلاصش. خب هر جا هم ما میبینیم که چه در سطح بین المللی و چه در سطح داخلی گامی به جلو برداشته شده، تحول مثبتی صورت گرفته، خیلی وقتا یا فشار افکار عمومی بوده یا یک فشار اقتصادی بوده یا کارش گیر بوده، مثلا میخواسته یک استقراض چیزی سرمایه گذاری بکنن، مثلا دو قدرت های چی اومده تن داده به یک تغییری در نظام حقوقی داخلیش. و خب رواداری و اینها هم از این قاعده مستثنا نیست واقعا. خب و واقعا اون مقدار
تلاشی که باید در سطح فرهنگی، یعنی کنش‌های فرهنگی مثل آموزش، ترویج اینا بشه، اینها مهمه. وگرنه شما الان یه عده رو بیارید بگم 4 سال مثلا بهترین و مترقی ترین آدم ها آمدن قدرت و مجلس و دولت و همه چیز رو در به دست گرفتن اصلا، خب و در این دوره هم بهترین 4 سال کافیه شما مثلا هر هفته یه دونه قانون یا یک دونه ماده واحده خوبم تصویب بکنی، بعد از 4 سال یه حجم انبوهی از بهترین قوانین رو داری. خب آقا جان خیلی ساده بگم، ما الان قوانینی که در داخل در حمایت از محیط زیست داریم تعداد صفحاتش از 2000-3000 صفحه بیشتره. بعد این وضع محیط زیست ایرانه، پس قوانین کافی نیستن به خودی خود. اینه که این جامعه به یک سطحی برسه و وادار بکنه که اینا اجرا بشن. دونید ما مثلا در زمینه همین اعدام الان، خب امروز روز اولی نیست که آدم هایی هستن که مخالف اعدام هستن، مثلا الان تازه یه چیزی نیست تازه شروع شده باشه، سال هاست که مخالفت با اعدام، اگر اشتباه نکنم از جمله اولین حقوقدانانی که اومد درباره مجازات اعدام و اینا کار کرد آقای مصطفی رحیمی بود، مرحوم دکتر مصطفی رحیمی بود که مثلا از مارک آنسل و اینها در دهه 50 شروع کرد کار کرد و بعد همینجوری کار کرد. خب ولی الان که یهو تبدیل میشه به یک بحث عمومی و یک تأثیراتی میبینیم میذاره. خب یا همینی که عرض کردم، اینی که اعدام در ملأ عام به اون شکل ما دیگه زیاد نمیبینیم، نمیگم نیست ولی زیاد نمیبینیم که بیارن وسط شهر هنگامه ای درست بکنن. البته نمیگم نیست، آباز این بعضی آخه آتیششون تنده، دوستان و اینا فکر میکنن که آدم میخواد مثلا توجیه بکنه یا تایید بکنه، ابدا همچین چیزی نیست، ابدا مطلوب و رضایت بخش نیست چیزی که الان داریم تجربه میکنیم. ولی میخوام بگم همین پیشرفت های اندکی هم که به وقوع پیوسته حاصل تلاش بوده. یه چیزی من از خیلی دوره های خیلی قبلی از ویتگنشتاین یاد گرفتم، همینجوری در ذهنم مونده، یه جمله ای داره خیلی جذابه، میگه وقتی نمیتونی یک سنگ بزرگ رو تکون بدی از سنگ ریزه های کنارش شروع بکن، اینا رو جا به جا بکن. این خیلی آموزه. بعد ویتگنشتاین نه فیلسوف سیاسی بود، نه انقلابی بود، نه مثلا بگیم که رادیکال بود، یک فیلسوفی بود که تحلیلی در منطق و مسائل انتزاعی و اینا مطالعه میکرد، آدم درخشانی ها. ولی ببین چه حرفی زده، میگه شما وقتی نمیتونی یک صخره بزرگ رو تکون بدی از اون سنگریزه های زیرش و کنارش شروع بکن، وقتی نمیشه در یک جامعه یک روزه اعدام رو لغو کرد، همین که بگیم اعدام در ملأ عام نرخش و فراوانی و بسامدش کم شده، اینا نباید فکر کنیم چیز کمی، همین که سنگسار که در قانون وجود داره صورت نمیگیره، همین که آتش زدن دیگه صورت نمیگیره، میدونید محکوم رو آتش میزدن، از کوه پرت میکردن، جزء مجازات ها بود. اینها مسائل مهمیه. در همین غرب صندلی الکتریکی با برای اعدام حاصل کار بشر دوست ها بوده، یعنی انقدر گفتن آقا این اعدام وحشیانه است، چیه طرف رو میکشین میندازین گردنش و چیز میکنین، گفتن پس یک راه حلی پیدا بکنیم که رنج اینی که قرار کشته بشه کمتر بشه، با رنج کمتری بمیره، با جریان الکتریسیته این کار رو بکنیم. گیوتین به همین گیوتین به خاطر ملاحظات انسان دوستانه به وجود اومد، میگفتن گیوتین دیگه مثل خونکای یک نسیم یک پر میگذره و میره، یعنی میاد میزنه اقل رنج رو مثلا تحمیل میکنه. البته من نمیدونم چجوری میفهمیدن، یعنی طرف باید اول میرفت یه دور امتحان میکرد
ببینه که واقعا خنک‌های یا چیه. در مورد گیوتین مثل اینکه خود آقای گیوتین رو گیوتین کردن و فهمیده فکر کنم اینو. آره. مرسی حسین، یه 2 دقیقه باقی مونده از 1 ساعتی که لایو تموم بشه، دارم میخواد که تو به عنوان یه حقوق پژوهشگر حقوق جوون بگی که این پرسپکتیوی رو که داریم جلو میریم در مورد رواداری، این پرسپکتیو رو تو فکر میکنی که به عنوان یک پژوهشگر حقوق از تو چه موضع هاییش میشه بیشتر کار کرد؟ حقوق مثلا زنان و کودکان، یا اینکه مثلا مسئله اعدام، چه چیزی هست که فکر کنی این جا داره که در مورد روادار تر کردن روش کار بشه توی حقوق؟ والا این چیزایی که من یه مقدار خوندم الان این وقتی که باقی مونده فکر نمی کنم کفایت بکنه، ولی یه چیزی که دیدم در زمینه، مثلا اگر دوستان علاقه مند باشن، در زمینه چند فرهنگ گرایی، مالتی کالترالی و ملاحظات حقوقی خیلی مطالب جالبی هست، مقاله های جالبی وجود داره. یا در مورد رویکرد پراگماتیک به مدارای حقوقی، لیگال توریشن، لیگال تولرنس، مطالب جالبی بود که واقعا برای خود بنده تازگی داشت. نشستم اینا رو یه ذره مطالعه کردم و یادداشتایی نوشتم، ولی حالا فرصت نشد. ولی در همین مقدار که بشه اشاره کرد، شاید خود دوستانی که علاقمندن خیلی بهتر از من برن چیزای غنی تری هم پیدا بکنم، مطالعه بکنم، یا حتی اگه خواستن من میتونم براشون لینکشو یا فایل مقاله ای چیزی هم بفرستم و اینا. ولی خلاصه که این رشته سر دراز داره، یعنی حالا یه مقدار زمانمون شاید کافی نباشه که چیز بکنیم. مرسی از تو که این گفتگو رو با من انجام دادی و این بچه هایی هم که دیگه میخوان در این زمین تحقیق بکنن و دیگه به خودت واگذار میکنم که به تو پیغام بدن و تو هم این کار بکنی. میدونم که در این زمینه با هم گفتگو کردیم، خیلی کتابی منتشر شده ای تو زمینه حقوق و رواداری وجود نداره و شاید یکی از کارام این باشه که بشه این مقالات رو تبدیل به کتاب کرد. بسیار عالی علیرضا. یه کتابی هست از مایکل والزر، نمیدونم حالا اگه علاقه ای باشه یا فرصتی باشه و اینا میشه دربارش گفتگو که اصلا اسمش هست درباره در باب مدارا، انتشارات شیرازه منتشر کرده، مترجمش صالح نجفیه، ترجمه خوبی هم داره. به معنای اخص کلمه نمیشه گفت حقوقیه، ولی میدونیم که مایکل والزر از اندیشمندان فلسفه سیاسی، رویکردش جماعت محوره. خیلی بحثای جالبی در اون کتاب داره که حالا دوستان میتونن یه نگاهی هم به اون کتاب بندازن. و از شما هم خیلی ممنونم که به بنده فرصت دادید. خیلی چیزای بی ربطی نگفته باشم. مرسی عزیزم، مثل همیشه عالی. قربانت. خیلی ممنونم از این گفتگو رو انجام دادید. قربانت. مرسی، شبت بخیر. قربانت. خداحافظ.